اتحادیه هنرمندان موسیقی افغانستان به دنبال اتحاد و همدلی هنرمندان موسیقی کشور. حداقل حضور و همکاری تعداد زیادی از هنرمندان پیشکسوت و تازه کار کشور در نشستی تحت عنوان دیروز، امروز و فردای موسیقی میهن که در شهر فلبرت آلمان برگزار شده گواهی این ادعا است. اولین نشست پژوهشی دیروز، امروز و فردای موسیقی میهن ابتدا با نمایش کارهای هنری دکتر معصوم منصوری، سکرتر جنرال اتحادیه هنرمندان موسیقی افغانستان آغاز و با نشستی که عنوان اصلی گردهمایی امشب را تشکیل می‌دهد ادامه دارد. اینجا تاکید بر همبستگی و یکپارچگی است. لطفاً جدا نشید. لطفاً دو تکه نشید. لطفاً دو پارچه نشید. افغانستان یکپارچه ساختنش از موسیقی شروع کرده تا به پیلوتاش، تا به انجینیراش، تا به مهندسینش، تا به همش باید متحد باشد. آلمان دموکراتیک آمده برای تحصیل. بشیر دژم، رئیس اتحادیه هنرمندان موسیقی افغانستان، همچنان از فعالیت‌های این اتحادیه طی سال‌های اخیر می‌گوید. این اتحادیه در مرده و زنده هنرمندان است. این اتحادیه کمک نقدی در کوچه خرابات روان کرد. ماهانه $300 یا این آن ما سرشته کردیم از کشورهای دیگر. او فامیلی را که ضرورت داشت نقده برش ماهانه پولان بود. در ادامه این نشست، دکتر ببرک وسا، یکی از پیشکسوتان آسمان هنر کشور که موسیقی سرود ملی جدید افغانستان نیز از ساختهای اوست، آوازخوانان جوان را به تولید حرفه‌ای‌تر موسیقی تشویق و توصیه می نماید. هنرمندان جوان باید کوشش کنند که شعر، مثلا کسایی که در اینجا تولد شدند، که عمرشان 30 سال است یا 20 سال است در اروپا تولد شدند، اینا خود گناهشان نیست، اینا خود نمی فهمند. قسم باید بر از اینا آموزانده شده پیش شاعر برند که کسانی اینجا هستن، شاعرهای هستی زیاد داریم، پیش شاعر برند یا تلفن برش بکنند که اجازه است من میره بر پیش همین شعر قرائت بکنم، امی قسم درست است یا نیست؟ یا من اینی را میخوانم، امی درست است یا نیست؟ بعد از او برسور ثبت کنند. در قسمت پایانی نشست پژوهشی دیروز، امروز و فردای موسیقی میهن، تعداد زیادی از هنرمندان قدیمی و جوان کشور برای مخاطبان اجراهای زنده‌شان را به نمایش می‌گذارند. ساحل غفاری، یکی از هنرمندان جوان کشور که از بلژیم در این برنامه اشتراک کرده، معتقد است که برگزاری چنین نشست‌هایی قدمی برای رشد فعالیت‌های هنری او و هم نسلانش خواهد بود. آدم میتونه از تجارب بزرگای موسیقی افغانستان که امروز معرفی شدیم استفاده کنه و ببینه و سخن‌هایشان را بشنوه. عشق به هنر، فرهنگ و موسیقی کشور پای اشتراک کننده‌های زیادی را از کشورهای مختلف در این نشست کشانیده بود و انتظار می‌رود که چنین گرد همایی‌هایی بر کیفیت هرچی بیشتر موسیقی کشور بیفزاید. نقد موسیقی افغانستان، حمایت از هنرمندان موسیقی کشور و بلند بردن سطح کیفی موسیقی افغانستان از اهداف عمده نشست دیروز، امروز و فردای موسیقی میهن عنوان شده است. همکاری هنرمندان موسیقی و حمایت پیشکسوتان این هنر از چنین نشست‌های باعث رشد و غنامندی موسیقی کشور خواهد شد. جاوید صادقی، فلبرت، آلمان.